این اتاق توه. امیدوارم خوشت بیاد. دوستش داری؟ خوبه. اما الان بزرگترین مشکل من جانانه. وقتی یه جوری از دل رحیم بره بیرون میتونم خودمو تو دلش جا کنم. بله، آبجی همه چی رو به هم گفته. رحیم دیوونه جانانه. ما باید با هم یه راهی پیدا کنیم و باید یه جوری جانانو برای همیشه از دل رحیم بندازیم بیرون. خاله من خیلی تلاش کردم، اما رحیم اون به هیچ حرفی علیه جانان گوش نمیده. فکر میکنم اون یه جوری رحیمو جادو کرده. عزیزم تو نگران نباش، تو پیش خالتی و منم قدم به قدم همراهتم. ممنون خاله. و یه چیز دیگرم بدون، مدل رفتار رحیم هیچ وقت ثابت نمیمونه. اخلاقش همیشه عوض میشه. باید یه مدت بد اخلاقیای رحیمو تحمل کنی و همینطور در کنارش هم باید نیکانو متقاعد کنی که بهترین گزینه برای رحیمی و میتونی رحیمو عوض کنی. یعنی باید نیکانم تحت تأثیر قرار بدی. باشه خاله. الان رحیم تو اتاقشه؟ نه، فکر نمی کنم الان برگشته باشه. کی برمیگرده خونه؟ زمان مشخصی نداره. گاهی قبل از غروب برمیگرده، گاهی 4 صبح برمیگرده و گاهی هم 24 ساعت خودشو تو اتاقش حبس میکنه و بیرونم نمیاد. به هر حال تو استراحت کن. موقع شام با هم دیگه حرف میزنیم. باشه؟ جانان چایی میخوری؟ چی تو فکرته؟ اسکندر، دارم فکر میکنم اون آدم کیه؟ چرا داره این کارا رو برام میکنه؟ ببین جانان، هر کی هست بی منت کمک میکنه. آدمای زیادی تو این دنیان که به بقیه کمک میکنن، فقط تو نیستی که بهت کمک میکنه. خب آخه اگه بحث دانشگاه بود ایرادی نداشت، اما اون اجاره همه ماهای آینده رو هم پرداخت کرده. آخه اسکندر اون از کجا اوضاع منو میدونه؟ اون کسیه که منو خیلی خوب میشناسه، واسه همینه که از همه چیز خبر داره. جانان، فکر میکنی کسی که پول شهریه دانشگاه رو داده همونیه که اجاره خونه‌رم داده؟ آره، به نظرم همونه. یه لحظه. اسکندر. ها. نه، هیچی نیست. باید خدا رو شکر کنی که کسی رو برای کمک به تو فرستاده.